سلام دوستان گرامی، امیدوارم که هر جا هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز قصد دارم که یه سری بزنیم به نظر میانی در اصفهان. البته قبل از نظر داشتیم از این خیابونه، یعنی کوچه خیابون جلفا رد می شدیم. دیدم اینجا کوچه خیلی زیبا و قشنگیه، یکمی فیلم از اینجا براتون بگیرم. پس بریم. تو این خیابون کلیسای وانک و خیلی از خونه‌های تاریخی و قدیمی واقع شده. خب این محله به محله ارمنی‌ها مشهوره و به جلفای نو هم مشهوره. چرا میگن جلفای نو؟ به خاطری که زمان شاه عباس وقتی که از قسمت قفقاز داشته برمیگشته و لشکرش رو میبرده به سمت ایران، اونجا را داشته به آتش میکشیده و به خاطر اینکه یه سری از ارامنه و مردم اونجا بتونن در یه مکان دیگه و یه جای دیگه زندگی کنند، شاه عباس مردم اونجا رو، نه که همه مردم رو، یه تعدادی از مردم اونجا رو با خودش اینجا به اصفهان میاره و در اینجا بهشون جا و مکان میده و ارامنه شروع میکنن به ساخت کلیسا، خانه‌های ارمنی و محله خودشون. خب رسیدیم به نظر میانی، یکی از پرترددترین خیابونای اصفهان. البته بعد از چهارباغ عباسی اینجا میتونه پرترددترین خیابون اصفهان باشه و پر از مرکز خرید و لباس فروشی در این مکان واقع شده. البته الان ساعت 12 ظهره و یه مقدار خلوته، ولی از ساعت 6 عصر به بعد که هوا خنک‌تر میشه جمعیت رو به افزایشه. کت دامن بر شمی کارگو 298 368 داخل کوچه 50% کارهای فرضی جایزه آن برده داره.
اون هم نزدیکیه. چند سال پیش در گیریدش با درمان خب دوستان هوا تاریک شده، الان ساعت 7 عصر، هوا خیلی خنک‌تر شده نسبت به ظهر و همینطور جمعیت رو به افزایشه و گفتم که یه حدود 2 دقیقه از شلوغی این خیابون هم براتون پخش کنم. بریم جدا.